سلام، حالتون چطوره؟ من سارا هستم از کانال سارامون. بزنید بریم سراغ بحث جذاب و خفن امروز ارباب حلقه ایمون. خب امروز بخوایم راجع به یکی از شخصیت‌های معروف سگانه ارباب حلقه حرف بزنیم که خیلیاتون عاشق این شخصیتی و اونم کسی نیست جز آراگورن. بزنید بریم ببینیم موضوع امروزمون راجع به آراگورن چیه. تا حالا به این فکر کردید که چرا ویگو مورتنسن برای نقش آراگورن بهترین گزینه بود؟ میخوام دقیقا توی این ویدیو به این سوال جواب بدم. پس وقت از دست ندید و با من همراه باشید. البته قبلش بذارید بریم یه تریلر خفن ازش ببینیم، بعدش برگردیم راجع به داستان جالبش که چرا انتخاب شد براتون بگم. یکی از موفقیت‌های سگانه ارباب حلقه ها اثر پیتر جکسون انتخاب بازیگرای اون بود. جکسون تصمیم گرفت بازیگرای نسبتاً ناشناخته ای رو تو بیشتر قسمت‌های اصلی به کار ببره. ولی موفقیت ارباب حلقه ها بازیگرا رو به شهرت بین‌المللی رسوند. بعضی از بازیگرای منتخب با توصیفات تالکین از رمان مطابقت داشتند، در حالی که برخی دیگه تفسیرهای منحصر به فردتری از شخصیت‌های اون ارائه کردند. ولی همه اینا اجراهای خیلی خفن و به یاد موندنی ارائه کردند. ویگو مورتنسن بازیگر دانمارکی آمریکایی بود که هرچند اون تو آخرین لحظات به جمع تیم بازیگرا اضافه شد، ولی بهترین گزینه برای به تصویر کشیدن شخصیت آراگورن پادشاه آینده گوندور بود. مورتنسن برخلاف خیلی از بازیگرای تیم قبل از انتخاب شدن از طرفدارای ارباب حلقه ها نبود. در واقع اون فقط به خاطر پسرش هنری مورتنسن این نقش رو قبول کرد، ولی این باعث نشد که اون تو دنیای فانتزی سرزمین میانه غرق بشه. اون با هدف آماده شدن برای اجراش رمان ارباب حلقه ها رو خوند و عاشق افسانه تالکین شد و به اون احترام گذاشت که از حضور تو سگان فیلم بعدی جکسون یعنی هابیتا خودداری کرد. مورتنسن برای نقش آراگورن راه و روش بازیگری رو تمرین کرد و همیشه مثل بعضی از بازیگرا توی شخصیت باقی نموند، ولی سعی کرد خودش رو با زندگی یه رنجر آشنا کنه تا بتونه تو سطح شخصی با این کاراکتر ارتباط برقرار کنه و از تجربیات واقعی اون استفاده کنه. مورتنسن از پیاده روی، ماهیگیری و بقیه فعالیت‌های خارج از خونه لذت می‌برد و این کار رو در حالی انجام میداد که لباس کامل آراگورن خودش رو پوشیده بود.
اون حتی مقداری از آسیب‌هایی رو که لباساش محتمل شده بود دوخت، چون که یه تکاور سرگردان برای تعمیر وسایل خودش وقتی که بیرون از خونه بود نیاز داشت. او همچنین بقیه بازیگرا و گروه رو تشویق کرد که بین روزهای فیلمبرداری تو جنگل کمپ بزنن. بخشی از غرق شدن مورتنسن تو دنیای سرزمین میانه شامل یادگیری زبان سیندارین، رایج‌ترین زبان الفی تو ارباب حلقه‌ها بود. آراگون تو فیلم ها بیشتر از بقیه شخصیت ها، حتی برخی از الفا مثل لگولاس به زبان سیندارین صحبت میکرد. مورتنسن مثل همه بازیگرایی که نقش اعضای یاران حلقه را ایفا میکردن، البته به غیر از جان ریس بازیگر نقش گیملی، برای جشن پایان فیلم برداری ارباب حلقه ها بازگشت پادشاه کلمه ناینو از فیلمنامه الفی خالکوبی کرد. اگرچه ویگو تو آمریکا متولد شد ولی تو آرژانتین بزرگ شده و بیشتر دوران بزرگسالی خودشو تو سفر به اروپا گذرون. برای همین دیالوگ هایی که برای فیلم های مختلف باید یاد میگرفت تونست به زبان های انگلیسی، اسپانیایی، دانمارکی و فرانسوی مسلط باشه و تا حدودی ایتالیایی، کاتالانی، نروژی، سوئدی، روسی و عربی رو میدونه. چند زبانه بودن خصوصیتی بود که ویگو مورتنسن داشت. تو رمان آراگون به سیندارین، کوهنیا و روحانی صحبت میکرد و فیلم های جکسون نشون میداد که اون زبان کوتوله کازادوم رو میدونست. و اما مورد بعدی در مورد کاراکتر آراگونه که میخوام در موردش براتون بگم. قبلش اگه دوست داشتید لطفا سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا حسابی کنار هم دنیای ارباب حلقه ها رو کشف کنید. آراگون تو آخرین نبرد سرزمین میانه یعنی جنگ دروازه سیاه از ارباب حلقه ها بازگشت پادشاه قبل از انتخاب مورتنسن، بازیگر ایرلندی استوارت تونسن قرار بود نقش آراگون رو بازی کنه، ولی پیتر جکسون به خاطر سنش فکر نمیکرد که اون برای این نقش مناسب باشه. استوارت زمانی که فیلم برداری یاران حلقه رو سال 1999 شروع شد 27 سالش بود، ولی مورتنسن 41 سالش بود. آراگون گفت که اون تو نسخه اکستندد اودیشن ارباب حلقه ها دو برج 87 سالش بوده، ولی از اونجایی که اون تو یکی از فیلم ها اظهار داشت که دونه داینیه و عمر طولانی داره، مورتنسن رو به گزینه عالی تبدیل کرد. مورتنسن یه بدرکار به اسم کرگ ماکسول داشت، ولی ویگو مورتنسن تا جایی که امکان داشت بدرکاری‌ها رو خودش انجام میداد. مورتنسن تو صحنه فیلم برداری ضرب‌های زیادی رو دریافت کرد. اون یه دندونش رو از دست داد و دو انگشتش رو شکست و نزدیک بود غرق بشه، ولی هیچ کدوم از این اتفاقات ناامیدش نکرد. اون حتی گاهی درد واقعی خودشو تو اجرای خودش گذاشت، مثل وقتی که از شدت ناراحتی پس از لگد زدن به کلاه یکی از اورکا تو فیلم دو برج تو قالب فریاد زدن نشونش داد. ویگو مورتنسن انقدر عالی عمل کرد که بیشتر از اسم واقعیش اونو به اسم آراگون میشناسن. مورتنسن مثل آراگون یه شمشیرزن عالی بود. باب اندرسون طرح مبارزات ارباب حلقه ها اظهار داشت که مورتنسن بهترین شاگردیه که اون تا حالا آموزش داده. بعضی از سلاح‌های فیلم از مواد سواک‌وزن ساخته شده بودن، ولی مورتنسن اصرار داشت که تو تمام صحنه‌های خودش از شمشیر فولادی واقعی استفاده کنه. اون این کار رو به این دلیل انجام میداد که میخواست وزن شمشیر به درستی بر نحوه حرکت بدنش تاثیر بذاره. آراگون از اندرویل، یکی از مهمترین و شناخته شده ترین سلاح‌های افسانه تالکین، استفاده میکرد. بنابراین مهارت مورتنسن با شمشیر باید باورپذیر باشه. اون یه بار داستانی طنز و در مورد توجه پلیس به خودش جلب کرد،
چون زمان تمرین برای فیلم شمشیرش رو همه جا تو دید مردم با خودش حمل میکرد. من دیگه حرفی ندارم. مورتنسن به همون اندازه تو اسب سواری هم مهارت داشت. اون تو جوانی نحوه اسب سواری رو یاد گرفت و هرچند تو زمان ارباب حلقه ها تمرین نداشت ولی به سرعت مهارت‌های خودش رو دوباره برگردوند. اون پیوند عمیقی با اسب‌های سر صحنه ایجاد کرد و این با عشقی مطابقت داشت که رنجرها تو رمان ارباب حلقه ها به اسب‌های خودشون نشون میدادن. یکی از عوامل مهمی که اونو به بازیگرای عالی و خفن برای آراگون تبدیل کرد این بود که اون توانایی ایفای نقش پادشاه السا رو همچنین استرایدر رو داشت. پس از ارباب حلقه ها مورتنسن تو چند فیلم دیگه بازی کرد و به دنبال کارهای دیگه مثل نویسندگی، نقاشی و ساخت موسیقی بود، ولی برای خیلیا اون همیشه آراگون باقی خواهد بود. خب به نظرتون چطور بود؟ واقعا ویگو مورتنسن عالیه و به نظرم شخصیت خیلی جالبی داره و به نظرم واقعا برای نقش آراگون بهترین گزینه بود. شما هم نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. تا یه ویدیو دیگه، خیلی دوستتون دارم. خدافظ.